سلام و ارادت، ما در مجموع گفتگوهایی که با متخصصان حوزه کسب و کار و کارآفرینان داریم متقابلیم که از دوستان عزیزی هستیم که من خودم خیلی همیشه ازشون یاد میگیرم. خیلی کم سعادت بودیم که همین میدونیشون داریم، خیلی ارزشمند. آقای دکتر رمضانی عزیز، مدیر عامل شرکت ایران پودک، از برندهای معروف حوزه ابزارآلات که حالا باشون بیشتر آشنا میشید، جزو معدود مدیرانی هستن که هم دانش بسیار بالای آکادمیک و هم تجربه بازار رو دارن و میخوام گفت و گفت خوبی داشته باشیم در حوزه کارآفرینی و بازاریابی صنعتی. حالا دکتر معرفی بفرمایید، بیشتر دوستان آشنا بشن، هم خودتون هم ایران پودک و آمدان. خواهش میکنم. دوست خیلی ممنون، در خدمت هستم. من محمد رضا رمضانی هم، عرض به خدمت شما که فارغ التحصیل دکترای مدیریت بازرگانی دارم از دانشگاه علوم تحقیقات. به خدمت تو عرض شد که شرکت ایران پودک شرکت خانوادگیه، الان در آستانه 40 سالگیش، 39 سال خورده پدر من بنیانگذارش بودن این شرکت، الان به صورت خانوادگیه داره میشه. دوستان و همکاران عزیزی که توی این 30-40 سال در خدمتشون بودیم هم که قطعا تأثیر به سزایی توی رشد و پیشرفت ایران پودک داشتن دارن. عرض به خدمتتون که ما تولید ابزار صنعتی و بیشتر ابزار دستی، یعنی عمده فعالیتمون روی ابزار دستی هستش. کارخونه در عراق شهر صنعتی، کارخونه جدیدی رو در اصل در حال ساخت هستیم برای توسعه‌اش، ولی کارخونه فعلی در اصل هم زمینی که در اصل 40 سال پیش شروع کردیم و داریم کار میکنیم، بیش از 1100 سایز ابزار داریم تولید میکنیم. چند رده محصول دکتر جان تقریبا؟ حدودا مثلا بیش از 100 تا میشه. بیش از 100 محصول؟ بله. عرض به خدمت شما که کاری که ما میکنیم اینی در حقیقت اون ارزشی که ایجاد میکنیم، ما تمام قالب هامون رو از الف تا یش و تولید خودمون هستیم. واقعا تولید ملی هستید؟ در حقیقت این تولید ملی داریم. یعنی یه جورای کار چی میگن؟ بومی شده اینجا. دانششو کسب کردیم، چون خیلی ها هستن که خب الان مثلا از خارج وارد میکنن، حالا بعضی ها هستن که یه خود باز یه حال تولیدی هم انجام میدن، قالبشو وارد میکنن، بخش دیگه میان فقط به حالت اسمبل و به صورت تجاریه. ولی ایران پودک بزرگترین تولید کننده است که داره اولا در صورت استاندارد هم داره تولید میکنه. استانداردی که عرض میکنم، ما استانداردهای بین‌المللی رو رعایت میکنیم توش. و ما کاری که کردیم، اومدیم با کمک رفتیم به کمک در اصل اداره استاندارد و استانداردهای ابزارهایی که داریم تولید میکنیم و در اصل اومدیم با کمک خودمون و با کمک اداره استاندارد اومدیم استاندارد رو تدوین کردیم برای اولین بار. در تدوین استاندارد بعد شما الان مثلا یه استاندارد مفتوح بورس رو هانگیره یا هر کدوم ببینیم، مثلا از اسم ایران پودک همیشه تو تدوین کننده هاش بوده. نه، به این صورت بود که سالیان گذشته، همون از که 30 سال پیش، ما اقدام کردیم برای گرفتن استانداردی، درخواست دادیم به اداره استاندارد که استاندارد یا فرانسه رو بنویسن اگه اشتباه نکنن. چندین سال طول کشید، دیدیم اگه اینجوری باشه خب عمر ما کفاف نمیده. خواهش کردیم که اجازه بدن ما کمک بکنیم، خوشبختانه موافقت کردن. جلسات کمیته فنی شد، در از اول بچه‌های خودمون از روی استانداردهای معتبر دنیا مثل استاندارد آیزو، استاندارد بی اس انگلستان، استاندارد ژاپن، استرالیا، دین آلمان، این استانداردها رو در از بچه‌ها می‌مدن ترجمه می‌کردن و با دانش خودمون در اصل و تجربه‌ای که خودمون داشتیم می‌مدن استاندارد تدوین می‌کردیم. بعد جلسات کمیته فنی برگزار می‌شد، به دعوت می‌کردیم از دوستانی که از قسمت‌های مختلف طب قانون، از نمی‌دونم از دوستان فنی یا آکادمی که تونتون مثلا فرض کنید که اساتید دانشگاه شریف بودن و آزمایشگاه های متالورژی مختلف بودن، یا مثلا حتی از قسمت بازار بودن، از حمایت از مصرف کنندگان بودن. اینها رو اول دعوت میکردیم تو اون جلسات کمیته فنی، اینها بحث و بررسی میشد. بعد اسلام جلسه همه اینا با حضور نماینده خود در استاندارد بررسی میشد و نهایت وقت جلسه کمیته ملیش تو خود سازمان استاندارد تشکیل میشد و بعد شماره استاندارد میگرفت. ما خوشبختانه تونستیم این کار رو بکنیم. عرض کردم که الان ما محصولمون استانداردی، هم استاندارد ایران رو الان داده، هم مطابق به بهترین استانداردهای دنیا داره کار میکنه. یه توضیح راجع به استاندارد بدم. استاندارد الان همونطور که شما خودتون بهتر میدونید در اصل حد اقل کیفیته. یعنی ما اصلا نمیاد بگیم که آقا ما این پاس شدن کیفیت، بله، این همون درس مدرسه است که شما در بگیری پاس شدید. و همیشه سعی کردیم که بالای اون استاندارد باشیم. به قسمت‌های مختلف ما یه جورایی همیشه
ادعامون این بوده که آقا محصولی که الان داریم به بازار میدیم نسبت به محصولی که مثلا 10 سال پیش میدیدیم قطعا بهتر. چون مرتبا روش داریم کار میکنیم. شما بهبود مستمر واقعا داشتیم. آره چون واقعا اون بحث به در من میشه میگفتن که من میگم الحمدلله که ما دنبال پول نمیریم، پول باید دنبال ما بیاد. ما دنبال این نرفتیم که مثلا دنبال کار خوب بیاد. ما اون کار خوبه رو که انجام بدیم خودش اتوماتیک الحمدلله علیرغم تبلیغ خیلی کمی که ما داشتیم تا سال گذشته به خاطر مشکلات مالی و مشکلات حالا درگیریایی که داشتیم، ولی خوشبختانه مردم حالا شما رو توی کامنت‌ها توی فضای مجازی حالا ملاحظه فرمودن، خوشبختانه نشون دهنده اینه که از ما راضی هستن. و این در حقیقت بزرگترین افتخار برای کیفیت همچی سرمایه بوده. واقعا همینطوره. بیزنس شما یه جذابیتی که داره اینه که اصطلاحا بیزنس های بین نسلی شدن دیگه. یعنی خب پدر شروع کننده بودن و همچنان هم بالا سر تولید هستن و شما خب اومدید با اصطلاح هم دانش مارکتینگی که در دانشگاه بود وارد حوزه صنعت شد. آقای دکتر دانشگاه با این صنعت اون چیزی که اونجا مختلف با اون چیزی که در کف بازار بود چقدر فرق می‌کرد و واقعیت ها این بر چی بود؟ واقعیتش اینه که خیلی هاش راستش شاید اوائل انقدر درک نمی‌کرد. این من هرچی گذشت اتفاقا من از آقای دکتر هی درزیده که دوستگاه من هستم سابیان سامان خدمت شد چیز آموختم چند وقت پیش خدمتشون بودم عرض کردم که آقای دکتر اگر ما تو همین مارکتینگه گفتم اگه واقعا همون 4P و STP رو اگه همه یاد بگیرن یعنی واقعا خیلی کارا میشه باید یعنی اگه من به نظر من هم نمیشه بگم حتما میگم 100% بریم درصد بالایی از فعالیت هایی که توی مارکتینگ و این حرف انجام میشه اگه کسی واقعا میگه تو مفهوم رو کامل درک بکنه از اون میتونه استفاده بکنه. شما تو هر کاری حالا اصلا به غیر از بازاریابی هم همینطوره، شما سگمنتیشن رو تارگتینگ که میخوای انجامش بدی، هر کاری که میخوای بکنی اون سگمنتیشن که اول اتفاق بیفته بعد بیای تارگت کنی روش و اون تمرکز بکنی کار انجام بشه، اون کار خیلی راحت‌تر و بهتر در حقیقت انجام میشه. و ما سعی کردیم که تو این سال‌ها همیشه در اصل در کنار کاری که شروع کردیم حتما اون بحث دانشه رو نه فقط تو زمینه بازاریابی عرض بکنم، تو زمینه فنی هم همینطور همیشه سعی کردیم که این بهبوده این شکلی انجام بشه که اون اتفاقین در حقیقت ارتباط بین سنت و دانشگاه یا ارتباط بین دانشی که توی کتاب هستش و اجرایی که داره میشه بهتر شکل بگیریم. عرض کردم همکارهای خیلی خوب و زیادی داشتیم و داریم الحمدلله که توی این زمینه های مختلف حالا چه زمینه فنی چه در زمینه های به خدمت و عرض شدد که منابع انسانی و غیره قطعا خیلی مشکل داریم و که میدونیم خودمون باید داریم خودمون رو در حقیقت تلاش میکنیم که بهبود پیدا کنیم، تلاش میکنیم که مدیرانمون که مخصوصا در قسمت های مختلف مشغول به کار هستن آموزش های بهتری ببینن و اینکه در حقیقت بروزتر باشن، ارتباطمون با دنیا، ارتباطمون با شرکت های مختلف، نتورکینگ شکل بگیریم. اینها رو در حقیقت میگم سعیمون رو همیشه کردیم که این اتفاق بیفته. یه نکته ای که شاید خیلی عجیب باشه برای دوستانی که میشنون یا باور سخت باشه اینه که برخی از محصولات ایران پودکو با آقای دکتر رمضانی صحبت میکردیم انقدر سعی کردن استاندارد کیفی بالایی بگیرن که آدم گفت یکی از نمایشگاه آلمان حتی هنوز هم دعوتنامه میاد براتون که نمونه محصول ها اونجا بره و حضور داشته باشه. یکم در مورد ما صحبت میکنه چجوری تو کلاس کیفیه دارید کار میکنید واقعا؟ ببینید حالا قبل از این ضبط هم مطلب از شما یه مطلبی رو عرض کردم. ما یه سری عوامل قابل کنترل داریم در تولید دارم عرض میکنم. تو تولید ما خیلی دلمون میخواد که بهترین باشیم در دنیا. خودمون گول نمیزنیم. بهترین ابزاری که حداقل ما میشناسیم ابزار دستی دارم عرض میکنم. اول سوئده، یعنی اگه بخواییم در اصل کارکتانت یا اولیجینش اگه بخواییم صحبت بکنیم اول سوئدی ها هستن که خیلی کیفیت هستن چند تا از برندشون رو بیتو بشناسیم مثلا سندی که سوئد هستش بعد مثلا بعد از اون میاد میشه آمریکا که حالا برندهای خیلی معتبر بزرگی داره مثلا ریجیت هستش، اسلاپان هستش، بیواکی هستش برندهای خیلی بزرگی هستن و بعدش آلمانه، بعد اروپا و بعد اینا در حقیقت اونهایی هستن که شما از نظر کیفی رو بگم؟ بله، از نظر کیفی هستم خدمت ما سعی کردیم که الان یعنی به صورت نرسید که بطن دلیل نرسیدن اونها فقط ما نیستیم حتما اولا که اونها صاحب علمن، صاحب صنعت هم خودمون گول نزدیم آرندی های بسیار آره. شدید و دقیق نه اصلا یه چیز من خدمت شما بگم یکی از این دوستان توی وزارت صنایع یه دفعه برگشت گفته بود پدر من که شما کاری نکن کپی کردی. دارم خیلی ناراحت شده بعد برگشته بهش گفته بود که حالا
یه چیزی بهش گفته بود، بعدم برایش گفته بود شما هیچی سواد نداری حتما، به خاطر اینکه من اگه کپی کردم اومدم آچاره رو کپی کردم، من که قالباشو نداشتم که، من که دانش فنیشو که نداشتم که، توجه کردید من دیدم فقط من یه طرح دارم قائل، خب اینو بده شما تو یه دانشجو مکانیکم بدین برام شما نقشه میکنه. خب این به کجا رسیدی؟ شما میدونید چند دست قالب و فیکسچر لازم داره تا یه دونه حتی یه چکش درست شه، چه مدل سنگزنی های پشتش، چه استانداردهای برای چوبش باید رعایت شه، برای گوبش باید رعایت شه، برای چشمیش باید رعایت شه، هر کدومش رو وقتی نگاه میکنید، برای رنگش، برای پخت رنگش، برای فرجش، برای عملیات حرارتیش، همه اینها کارهاییه که در اصل ما تونستیم بریم و این دانش رو کسب کردیم. فرآیند تولید هنر بوده در واقع. من مثال برای شما بزنم، شما مثلا ام قیچی مفتول بود، نمیدونم دیدین یا ندیدین. بله بله. قیچی مفتول بود قیافش خیلی ساده است، یه قیچی به دو تا تیغه داره که 105 مرحله کاری داره. 105 مرحله قیچی مفتول بود، یه قیچی مفتول بود مثلا تولید بشه. اینها چیزایی که مخصوصا تو ابزار اصلا قیافش نمیاد. یکی از معضلات ما راست شو بخوای همینه. الان همین مثلا مال آلمان شما داشتی بحث می‌کردید تو فرمودین. شما توی مثلا فرض بکنید که یه کالایی مثل چه میدونم خوراکی مثلا باشه، میگه آقا شکلات فلان، یه خودشو بچشی 90% راهو رفتی. حالا تفاوت بحثای نمیدونم روغنش فلان باشه اینا کاری ندارم، ولی در حقیقت اون طعم و فلان این حرفا سری شما میتونید تشخیص بدید. ابزار یه چیزی که شما به ظاهرش نمیتونید شما به قضاوت بکنید. این شما الان تو بازار ابزار میبینید، من به شما یه دونه مثلا انباکوفی نشون میدم اصلا قیافه‌ای نداره، میگه چند میگه دمه تومن، از اون طرف یه دام اوفی شیک بسته بندی آنچنان میگه مثلا 200,000 تومان، درست شد؟ میگه خب این چیه اون چیه؟ خب این به خاطر اینکه نوع مثلا آلیاژی که اینجا رفته، نوع فرایند تولیدی که رفته، اینا همش تاثیرگذار بوده که یه همچین چیزی در اومده. من رفته بودم پاکستان چند سال پیش، رفتم اونجا بعد می‌خواستم گفتم اگه بشه مثلا صادرات بکنم پاکستان، بعدم پشیمون شدم. دلیلش این بود که دیدم که بازار اونجا دنبال کیفیت نیستن، قیمت هست. رفتم بعد برگشتم گفتش که آچار فرانسه شما چند؟ من راست شو بخوایی به قیمت اون روز دارم عرض میکنم، اگه اشتباه نکنم گفتم مثلا 8 دلار 10 دلار یه هم چیز. بعد برگشت گفتش که برو آقا چه کنم، من 2 دلار اینجا میفروشم، 2 دلار میفروشم. گفتم مصرف کننده 2 دلار اوورد، همین که اوورد گفتم میشه نمونه شده بینم نفستون انبارشون یه دونه اوورد، اصلا من همین که دیدم اصلا از عصبانیت اصلا داغ شدم، برگش کنم من هیچی نگم دستت بگی، بعد یعنی خودش این کاره بدی، گفت میفهمم ناراحت نشد، من تو داری از فولاد کرومادیوم استفاده میکنم، من دارم کربن استیل دارم میفروشم، خود فقط مواد اولیه‌اش خدا تو فرق بشه. یا مثلا فرض کنید وزنی که اصلا این دوتا اصلا یه چیز دیگه است، اصلا روشی که تو نام کار رفته یه چیز دیگه است، اصلا یه چیز دیگه فرض میکنم. اینا خیلی ریزه کاری های آنچنانی داره تو هر اسمت این ابزار. ابزار بسیار چیز پیچیده، یه جورایی صنعت مادره. یکی از دلایلی که شما میبینید که من چند سال پیش رفتم به آلمان دیدم اکثر هر روز ما تو تحریم هستیم، هر روز مثلا این شرکت های اعلام میکنن که مثلا فرض کنیم ما به شرکت پدینگاس آلمان ما ازش برنر میخریدیم، یه سری گرم کنه قالب و فرمه برای تجهیزات داخله چیز، بعد ما دیگه نمیفروشیم شون، چرا ما را آمریکایی خریدن؟ دوباره یه شرکت دیگه نمیفروشیم، ما تجهیزات خوب از ما میگرفتیم. چرا آمریکایی رفتن سراغ این؟ بعد فهمید یکی برگشت کنه، چون ابزار به عنوان صنعت مادره اونا میخوان صاحب صنعت بشن، میاد کارخانه های ابزار میگیرن. بعدم فوق‌العاده دیر بازده، یعنی صنعت ابزار خیلی دیر بازده و خیلی پارامترهای مختلفی توش هست و یه جورایی خیلی دانش فنی بالایی داره. میگم قیافش نمیکنه، شما یه چکش رو وقتی نگاه میکنی تصورتون اینه که حالا عوام اینجوری فکر میکنن اون آهن رو برمیداره مثلا زوبش میکنه یه قالب احسایی چوزاره تموم شد رفته میکنه. این در حالی که مثلا من فقط پروسه ساخت یه دونه مثلا چکش رو اگه برای شما توضیح، چکش استاندارد در عرض میکنه که اون میلی گرده خودش باید مثلا 34.5 فلان باشه، با چه مشخصاتی باشه، بعد این چجوری لغمه باری بشه، بعد چجوری فورج بشه، حالا دمای فورجش چه شکلی باشه، با چه چکشی باید فورج بشه، دور باری بشه، تا بره تو عمل تربیتی، تا اینی که بخواد مثلا حالا قبلش سنگ زنی هایی که باید باشه. شما میدونستی که تای چکش رو سند تا استاندارد نباید صاف باشه، یا یعنی رقمی که فکر میکنم تای چکش صاف این حتما مخصوصا چکش های بزرگ استاندارد شما اینه برای این پوت که ما رو شما باید نگاه کنیم با چشم غیر مسلح هم اون کرف یعنی هنهاره باید باشید.
اینم دلیلش اینه که از نظر فیزیکی اون ضربه‌ای که می‌زنی بیشتر نیرو رو وارد کنه به اون نقطه‌ای که شما می‌خواید در حقیقت ضربه نقطه بزنی. حالا خود این که مثلا خود این چنکشه هم ما سنگ‌زنی کنارش رو داریم، هم سرش رو داریم، هم کوبه‌اش رو داریم، یا اون عملیات حرارتی که می‌خواد انجام بشه که مثلا تا 3 میلی‌مترش این باید بیاد سخت بشه، بعد یواش یواش پشتش نرم باشه. اگه همه‌شو شما سخت بکنی بزننش، بعد این چون سخت شده شکننده و تورت شده و اصلا خطر نمیدونم کوری و فلان این حرفا داره. یعنی شما چکش یا پود که غیر استاندارد استفاده میکنید. من چند سال پیش این آمار از اداره کار گرفتم که چقدر درصد بالایی ما کوری و این حرفا داریم به خاطر مصرف چکش و پود که غیر استاندارد میزنن. این وقتی میشکنه این مثل حالت ترکش براده هاش پر میشه، یه تیکش کنده میشه. چرا؟ چون زیاد سخته. درست شد. چکش خوب 3 میلیمتر اول سر و تهش باید حدوداً باید سخت باشه، بقیهش آروم آروم باید نرم بشه. توجه کردیم که این باعث نشه که بهتر باید خود اون سختی حالا خودش هزار یک بساطه فلان چقدر جوزی و نگاه ما به ابزار عوض شده. یه مثلا فرض بکنید که دسته چند فقط همون چکش صحبت میکنم، شما گوبه های سابق اگه تو زندگیتون باشه تو مدرسه میخونی گوبه ها حالت مثلا 7-8 شکل داشت بسید چوب ها و سنگ باری کردن. الان گوبه هایی که ما استفاده میکنیم به صورت استوانه است و یه پله داره. چرا این استوانه است؟ به خاطر که شما وقتی استوانه میذاری به همه طرف ها در اصل چون گوه داره فرو میره تو اون چوبه که به اون چشمی که در اصل توش هستش یک نیروی اعمال بکنی که باعث بشه که باز کنی که این در نیاد دیگه از توش دیگه. این خود این استوانه یا خود این گوه خودش برای خودش یه سری چیزا داره که حتما استوانه باشه که به همه اطراف به یک به صورت یکسان نیرو وارد بکنه. مثلا چشمی‌های سابق چشمی‌های به صورت گرد بوده، الان چشمی باید به صورت بیضی باشه. اینا همش چیزای جدیدی که در اصل خیلی جدید نیست، ولی دانشه. حالا برگردم به حرف قبلی. اینی که میگم که آقا مثلا فرض کنید سوئد و آمریکا و فلان یهو صاحب صنعت، خب اون که صاحب صنعت ما بهش احترام می‌ذاریم دستشون درد نکنه که از اینا ما بالاخره این یه لوله‌گیری رو طراحی کرده. خود این آچار لوله‌گیره، خود این چکشه، خود اینی که زاویه فکشه، خود این یه دنیاست، طراحی محصوله. درج کردیم که ما به غیر از اینکه دو مورد خیلی کوچیک هنوز ما به اونجا نرسیدیم. یعنی اونها صاحب صنعت. از طرف دیگه نکته مهمش چیه؟ نکته مهم اینه که من وقتی که میخوام بیام یک چیزی رو تولید بکنم نیازمند یک سری تجهیزاتم، نیازمند یک سری شرکت‌های دیگری هستم که به من بیان چیکار کنن، که من بیان منو ساپورتم بکنن. من این مثال خدمتتون بزن، سالیان پیش رفتم تایوان، رفتم توی شرکتی که ازش ما پیچ و مهره می‌خریدیم از تایوان برای مفتول‌بران. وقتی رفتم اونجا من بردن که اون کارخونه رو بازدید بکنم، رفتم توی شهرکی دیدم، گفتن به من که این شهرک 400 تا کارخونه پیچ و مهره سازی توی شهرک. 400 تا توی یه شهر؟ فقط 400 تا پیچ و مهره سازی. آره. حالا چرا اینا دور هم جمع شده بودن؟ بعد من رفتم دیدم و گفتم ای خب تو پیچ و مهرات اینجا مثلا خب مثلا قطع کردی، اینجا رزه زدی، اینجا فلان کردی، خب عمل ترنتیت کن. گفت ما نداریم. گفتم کی داری؟ گفت یه دونه عمل ترنتی مرکزی برای این 400 تا وجود داره وسط شهرک. درست شد؟ یعنی آنسورس میکنه عجبه. اون کسی که داره این عمل تبرعتی انجام میده در اصل بسیار دانشش خیلی رفته بالا، چون با آدم های مختلف با نمیدونم متریال های مختلف اومده کار کرده، دانش بسیار بالایی داره، چون داره زیاد کار میکنه قیمت تمام شده خیلی پایین تر میشه سرشکم. این هم خیال شاهده دیگه، اینقدر هزینه نکرده که بخواد بیاد خودش یه دونه عمل تبرعتی کنه. ما متاسفانه هم استراتژی ادغام رو به جلو و عقب که هسته، ما متاسفانه نمیتونیم در مملکتمون کار بکنیم. ما دلمون نمیخواست هیچ وقت بیاییم قسمت مثلا تزریق پلاستیک رو ما انجام بدیم. ما الان تزریق پلاستیک داریم، دایکست آلومینیوم داریم، زیفتاسترگوتی داریم، نجاری داریم، همه این کارها رو ما خودمون داریم انجام میدیم. دلیلش هم اینه که متاسفانه حالا حتما دوستانی هستن که تو زمین ها دارن کار میکنن، منتها اون کسی که یا اون چیزی که ما حداقل نتونستیم پیدا بکنیم که آقا ما بدیم مثلا فرض کنید آوتسورسش کنیم این قسمت رو که برای من فلان قالبو بسازه، میگم شرکت های مثلا ابزارساز لزوما خودشون قالبای خودشون نمیسازن، ما همه قالبامون خودمون میسازیم. از قالبای میگم همین آلومینیوممون، از قالبای پلاستیکمون، از قالبای فورجمون، از انواع گیج و فیکسچر و جیگ و اینا، همه اینا رو ما خودمون داریم میخوام خدمتتون بگم بس ما نتونستیم بیایم، نمیتونیم این کار بکنیم. یه خاطره دیگه میگم براتون جالبه، من یه دفعه رفته بودم شرکت ایزلتاش، ما رو دعوت کرده بودم. ایزلتاش شرکت خیلی معتبر بزرگ ابزارسازی در ترکیه است. ایزلتاش ازمیره. ما رو دعوت کرده بودم، صاحب کارخونه خودشون اونا خیلی محبت داشتن به ما، اینو کاری نداریم. بعد تو جلسه که داشتیم باهاش صحبت کردیم گفتم فلان مثلا
مسئول مواد اولیه کجا میگیریم؟ گفتش که از فلان شرکت تو آلمان. ای چه جالب، ما میگیم تو پدرم واقعا بودن گفتش بگو که خب اگه بریم با هم بگیریم ارزان‌تر بشه، زیاد بگیریم با هم بگیریم چانه زنیم. بعد گفتم که خب مثلا نظر چی بود رو صحبت بکنیم، مثلا بگیریم بعد یه خودش شما مثلا بردار بیسن ما مشابه بسیم میخونه. من اینجوری نگاه کردم گفت چرا باید این کار بکنم؟ گفتم که خب ما با مگه تو برای هیچ مسئله چند وقتت میگیریم؟ گفتم هر وقت میگیرم برای مثلا یه سال مثلا میگیرم. من چرا این کار بکنم؟ من الان سفارش میدم دو هفته دیگه تو کار کنم. گفت نه مثلا چه سوال بی ربطی من کردم. خب من خودم رو دیدم، ما با توجه به شرایط تحریم رو الان یه چیزی سفارش میدم تا بخواد دست من برسه پولش باریش، اولا متاسفانه دیگه الان انسیدنسی که ندارم چی، حالا باید چه جوری پوله رو بفرستم اونجا، پول نقد و پیشش بیش بهش بدم، اون بخواد تولید بکنه و بفرسته هیچی، خودش 6 ماه 8 ماه حداقل زمان میبره اگه گیر نکنه که اینجا من مثلا ارز تخصیص بدن ندن فلان. یعنی یک گرفتاری و پروسه آنچنانی چندین ماه رو باید طی بکنی تا بخواد مثلا فرض کنیم اون مواد اولیه اون تدیه ماشین یا هر چیزی که هستش از آلمان مثلا برسه به ایران. خب این مشکلی که من ترکیه ندارم درست شد؟ میخوام اینو بگم اگر من اینجا دارم تولید میکنم به خیلی چیزهای دیگه وابسته است که این چکشی که دارم درست میکنم کیفیتش مثلا در حد ریجید یا استانبول آمریکا باشه، به این وابسته است که آقا اون مواد اولیه ای که من دارم میگیرم چجوری دارم میگیرم، کی دارم میگیرم، این تجهیزاتش، اون ماشین‌آلاتش، اون فلان. ما داریم در از تمام تقصیری تلاشون داریم. ادعای من اینه که آقا اگه من در حد سوئد و آمریکا و حتی آلمان، البته که من بر بعضی جاها ادعا میکنم که مثلا به سال چاری رگیر ما در حد آلمان هستیم، ولی آلمان نباشم دیگه مثلا در حد سایر کشورهای اروپایی هستم. ما با چین اینا خودم میبسیم ترجیح کردیم، ما به اینجا رسیدیم. هرچند که میگن آقا چین هم مثلا جنس خوب بوده، بله درسته، ما میدانیم که اینو در از خودمون اروپایی رفته داره تو چین تولید میکنه، اما شش مال اونه. بله این نیست که اون چینی رو خاطر تولید کنه، این کار به این راحتی نیست که آدم به این راحتی بخواد بیاد. یه انتقال فناوری یه شرکتی تو ایران ادعا کرد که یهو یه شنبه اومد تو بازار قصه مدل 4 مدل مثلا امو قفلی رو تولیدش شرکت ایکس مثلا تولید کرده ایران. مثلا امکان نداره، من مثلا نزدیک 30 سال به اون زحمت کشیدیم این انبار قفلی اینو یه سایزش تازه، شما نمیدونی این انبار قفلی چقدر مثلا چجوری از برایزینگ قسمت فکش گرفته، از حتی دونه دونه شیارهایی که شما روی در حقیقت فکش داری استفاده میکنی، از نوع زامنش، از نوع پیچش، از هر کدوم اینها وقتی دونه دونه شو نگاه میکنی، از حتی پوشش ظاهریش، اینها یه سری خنس های آنچنانی بهش برق انقدر آزمون رو، چون میگم کسی این فناوری در اختیار ما که قرار نداده که مثل خیلی از محصولات دیگری هم نیست. من بگم آقا من میخوام مثلا ماکارونی درست کنم یا میخوام ماست درست بکنم، میرم یه خطشو برمیدارم میارم اینجا مثلا میخوام ماست درست بکنم، خطشو برمیدارم ادیتیوهای اصلیش هم همه از اون برمیارم، حالا شیر و فلان میدم واسه نمیگم میخوام نمیخوام بگم کار بده بود، نه خیلی هم جزئیات شده، ولی جزئیات شده عرض میکنم قطعا اون کارم برای خودش یه ارزش افزوده‌ای داره. ما این ارزش افزوده رو در اصل خیلی با گرفت و سعی میگم هر کسی سراغش نمیره که بخواد برای تولیدش کنه و اینقدر دیر بازده است. به این راحتی چرا نمیتونی بریم من یه دونه خط مثلا بخرم که انبار قفلی بسازه، از این ور مواد بدم تو انبار انبار قفلی بیاد بیرون، امکان ندارم چیزی پروسه طراحی و جزئیاتشون خیلی زیاده. داره ولی شما مثلا من جواب میشه که این شرکت های داخلی رفته بودن باشون جلسه داشتم تولید لامپ و اینا رو کردن، گفتم حالا چیز کردیم بسته بندی شده میده بیرون، یعنی دستگاهشو جوری خرید کرده که این مواد رو میده انبار لامپ بسته بندی شده براش میاد اتوماتیک، همه چیش اتوماتیک، ابزار نیست داریم. مثلا شما ممکنه بگی آقا جوشکار، ما الان خودمون دنبال این هستیم به زودی اشاره به واسه راه میافته که دیگه جوشکاریه ما توسط ربات انجام بشه، جوشکاری ربات مثلا فرض بکنید که سنباد زمینی ما رباتیک انجام بشه، چون سنبادی که میزنه بالاخره بچه‌ها ضربت میکشن با دست کار میکنن، یه اول وقتی خودت مثلا دستش قوی تره آخر و خصص دستش ضعیف تره، خود بغلش این شکلی میشه، اون ظاهری که باید همشون عین هم باشن طبیعتا نمیشه وقتی انسان باشه، این دیگه وقتی رباتیک میشه که همشون عین هم میشه. توجه کردید این کارا رو داریم ما پیش میبریم، داریم دنبالش هستیم که این اتفاقا نشه. خیلی جالب، خیلی جالب. یه موضوعی که خیلی بر خودم جذاب بود و می‌خواستم یکم برامون باز بکنی، شما خب با چالش‌های کارآفرینی در ایران کاملا آشنا شدید و این نمونه‌هایی که الان گفتید کاملا بود، ولی یه نگاهی که من خیلی خودم تو این دو سه سال پیدا کردم داشت، به نظر ما خیلی جای صادرات داریم تو برخی از محصولاتمون و به خصوص کیفیت محصولات شما که بسیار کیفیت بالایی است. سوالم اینه آیا وارد صادرات شده این محصول یا خیر، و اگر حالا بخواد
بشین این محصول یا محصولات دیگری که مثل شما واقعا کیفیت خوبی دارن با توجه شناختی که شما از بازار اروپایی یا خود ترکیه، آلمان و اینها دارید، چی کار باید بکنن؟ این الزامات داستانه چیه که این محصول بره تو بازار بینالملل؟ برای صادرات شما ماشاءالله خود استادی، یکی بزرگترین مانعی که ما تا الان داشتیم، ما یه بحثی داریم به نام کانتری آف اوریجین سی او. تو کانتری آف اوریجین شما میگی چی میگی؟ مثلا میگی کشور مبدا محصول، کشور میگه خواستگاه، خواستگاه محصول، بله محصول. این خواستگاه شما یه زمانی که میگه میگه آقا جان یه دونه برندی درست شده، مثلا برند مثلا مجیدی درست شد، تولید دسته میکنه، خیلی راحت شما ایرانی هم هست ایران. خیلی راحت میتونی، راحت تر نمیگم راحت، خیلی راحت تر میتونی بلندشی بری مثلا در کشور اروپایی یا هر جای دیگه. اینو چیز چرا؟ چون میگه پسته ایران معروفه، اصالت ایرانیه. اون چرا میگه خواستگاهش پسته مال ایرانه دیگه. شما اگه بیای مثلا بیای به شما دو تا ماشین بدن مثلا برندشون، مثلا برندشون نگن چه برندی، میگن یه دونه مال ماشین مال آلمان، یکیش مال چینه، چش بسته میگی آلمانیه دیگه، اصلا کاری نداره. ما متاسفانه مملکتمون به نام صنعت ابزار یا حرفا که شناخته شده نیستش. یه مورد اولا که خدمتتون گفتم محدودیت وجود داره، اینه که شما از ظاهر نمیتونی تشخیص بدی محصول محصول خوبیه یا نه. شما برنده خودشون برنده شون. من بلاشتم رفتم سالها پیش، سال 82 اشتباه نکنم 6 بود یا 7 86 بود، بزرگتر نمایشگاه ابزار در دنیا تا وجود من اطلاع دارم نمایشگاهی است در آلمان به نام آیزنواگن مسه یا پرکتیکال ورلد بهش میگن، در کلج برگزار میشه، بسیار نمایشگاه بزرگی. حالا من تو چین هم میگن نمایشگاه بزرگی، من نرفتم تو آنها، ولی آلمانش رو دو سال یه بار هم برگزار میشه. ما رفتم اونجا شرکت کردیم، ما رفتم غرفه گرفتم، خودم رفتم خودم برند ایران پود. بله بله با ایران پود رفتم اونجا یه غرفه گرفتم. اون موقع خیلی سال پیش بود، میگم از که چند سال میشه، 16 تا 17 سال پیش میشه. رفتم اونجا غرفه گرفتم و محصول 27 متر یادم غرفه گرفته بودم، چند تا از جنس ها بودم بردم، چند تاشو بردم گیره رو بردم بگیرم برم اون کاله های استراتژیک که میدونستم اون تسلط فرسر از اون رفتم اونجا. بعد یه آقای اومد اونجا، مال شرکت، اسم شرکت چم یادم، به نام شرکت AMF، شرکت خیلی بزرگیه در آلمان. این آقای پدر ما بزرگتر، این بند خدا اومد اونجا کارت شما شیر سنه برگشت. بعد من گفتش که چه سالی شما شروع کردی؟ من تازه خود چربش کردم، این زایه بود بگم مثلا 15-14 سال دارم کار میکنم، یه خود مثلا بیشترش کردم. اگه اشتباه نکنم مثلا گفتم چه میدونم 1982 مثلا نگم چیزی. ما تو گفتیم 1982، گفت چه جالب، گفتم چرا، گفت ما 1882 یعنی 100 سال برگردی عقبتر. بعد کارتش رو دیدم برگشت، گفتش که من رئیس بخش انبوه قفلیم، یعنی هر محصول برای خودش یه رئیس بخش انبوه قفلی. آره دقیقا، خیلی برای من جالب، لاین اختصاصی با مدیر اختصاصی که مثلا بعدا حالا یه خود درس آمده خوندی بودم که تو این چیزا هست، مثلا تو چارت سازمانی شما میگه چارتت اول مثلا وظیفه یه بعد میشه مثلا ماتریسی میشه و این حرفا وقتی بزرگتر میشه، این اینقدر ماتریسی شده بود دیگه مثلا نسبت به محصولش اومده بود که آدم جدید تعریف کرده. بعد برگشت من گفتش که همه رو چی میاریم؟ من خود نورد شد میگه همه رو خودم، همه رو شما خود رو تولید، به خدا همهش خود تولید خودمونه. یه لبخند اینجا رفت، یعنی انگار که اون سالا ببخشید ما پول نمی کنیم، باور نکرد، باور نکرد که یه همچین محصولی داره در ایران تولید میشه. میخوام بهت بگم که یکی از بزرگ یه مشکل دیگری که ما داریم، متاسفانه من اصلا دوست ندارم این مشکل رو، ولی اینه که ما توی برندمون ایران داریم. ایران پود، ایران وقتی وجود داره خودمون خیلی بهش عشق می‌ورزیم، ولی متاسفانه مثلا در کشور عربی اصلا نمیتونن کار بکنن. شاید پیام بده دو تو عربی یه دونه مثلا ایرانه که هست بله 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 که من مجبور شدم الان رفتم یه محصیه دونه برند دیگری تعریف کردم که هنوز البته نبودیم تو قالبش، ولی ثبتش هم کردم بدم کوبش، حالا نمیدونم بعدا ثبت کنم بتونم کار کنم، که خود بچه ها میگن تعداد گروفش زیاده، شاید کنه کوچیکترش بکنم، که اینه یواش یواش ایران بود که بشه اسم شرکت، اسم محصول اون رو بشه که من بتونم در اصل صادراتش کار کنم. تجاری آره، جای زیادی رفتم راستش، قطر رفتم، سلیمانی عراق چیز 4 بار نمایشگاه شرکت کردم، آلمان رفتم، جده عربستان سعودی رفتم، همه رفتیم شرکت کردیم. منتها به محضی که دوستان وقتی میان اونجا ما رو مقایسه میکنن با اون کالا چینگه، بعد میگن تو کی گرونتری،
چون هیچ گونه تصور ذهنی ندارن که بخوام بگن ایران پست مثلا کیفیتشو من بیام با شما رفتم اونجا برگشتم به قطری گفتم آقا تو خودت یه دونه چکش آمریکایی داری میگیری 100 دلار بود قیمتش یادم یه چکش گفتم اون مال اون 100 دلاره مال من مثلا 10 دلاره گفت نه چینیش هم 2 دلار گفتم من به چینیش چیکار دارم من کیفیتم اون باورش نمیشه درست شد حالا من بگم ببین حالا خیلی خب من که قد 100 دلار کیفیتم نباشه 80 دلارش هستم خودش میگه من دارم میدم منم خیلی ارزش میدم متوجه کیفیتم ولی در اصل پرسیوید ولیو شکل نگرفته میگه طبیعی هم از اون برندینگه اول باید اتفاق بیفته اونجا حالا اون برندینگه برای کشور ایران باید باشه اگه باشه خیلی راحت تر کارا پیش میره چون نیست خیلی سخت میشه کار چقدر جالب دقیقا بدم یه دفعه مقاله تو برندینگ میخوندم و اصلا این پیشنهاد رو داده بود که اگر کشور شما دقیقا تو همین کانتری برند یا برند کشور ضعیف است هر چقدر هزینه برندینگ بکنی واقعا سخت جا انداختن و اون پیشنهاد میداد که مثلا شما در یک کشور دیگری ثبت برند کنید و محصولتون تحت ثبت برند خودتون در اون کشور ببرید در اون بازارهای منطقه چون اون کشور خودش یعنی مارکتینگ شما ده. مثال ساده شما با شکلات سوئیسیه دیگه اصلا ما نمیدونیم تو کدوم خونه ساخته شده یا تو کدوم کار سوئیسیه تموم شد ولی مثلا میگن برنج ایرانیه نه از کدوم شالیزار کاری نمیدونیم چقدر جالب این تو صادرات پس خیلی نشته است بسیار عالی من چون میدونم شما خیلی مشغله دارید اتفاقا جمع‌بندی بکنم نکته آخر این که حالا خیلی از دوستانی که احتمال داره این ویدیو رو میبینن بچهای فنی و صنعتی ان دانشجوی مکانیک ان دانشجوی صنایع ان و یه اتفاقی افتاده که خب خود شما هم صنعت هستید دیگه اینا خیلی ها دیگه حوصله کار در کارخانه ها و کارهای فنی و اینها رو انگار مثل قدیم ندارن و خیلی بیشتر دیگه به سمت مسیرهای سریع درآمد و این داستان ها رفتن و فکر میکنم این کم کم به صنعت آسیب میزنه متخصصان ما کم رنگ تر میشن خب شما سالها تو صنعتید و قطعا سختی هاش هم خیلی خوب باز کردید ولی میخوام به عنوان جنبندی بگید که پتانسیل های داستان چیه و اگه واقعا بتونن کار درستی انجام بدن چقدر جای رشد داره توی کار صنعتی و طراحی و پیاده سازی اجرا تولید این رو واقعا یه حرف واقعی یعنی دقیقا سختیشو بگیم واقعیت چم بگیم که بتونم بهتر تصمیم بگیرم ببینیم یه چیزی که وجود داره اولا من در راحت نیستم بخوام خدا نکره به کسی عزیز بخوام سلامت بشه نصیحتی بکنم خودم روز اول راه خدمت تو ارسلا ولی چیزی که حالا حداقل خودم اولا برای کسی نمیشه نسخه نوشت چون هر چی بگی برام میگه خود چرا تو کار نکردی مثلا نسخه ای نمیخوام بدم من فقط نظرم میگم حالا هر جور که شما خودتون مثلا بفهمید چیزی که هست یه مثال زدم مرحوم گلباد دیشب به رحمت خدا مثال زدم برای شما ایشونو مقاله که میخوندم که حالا باش مصاحبه کرده بودم با ایشون مثلا آمده بودن گفته بودن که چند سال پیش که آقای استاد شما تشریف بیارید مثلا در فرق کنسرت فلان کننده حضور پیدا بکنید 15 تا سکه بهتون میدیم فقط شما در دقیقه بشین اینجا برو که ایشون خیلی ناراحت شد و گفت من دنبال این بودم که فقط کسب درآمد بکنم پولم میشد میرفتم دبی یه ساعت بند داشتم یه دونه کنسرت میذاشتم یه مثلا چیز میکردم یه 5000 دلار میگرفتم یعنی میگم دیگه ده تا 15 تا سکه قشنگ پس من دنبال این نیستم که بخوام بیام فقط پول رو بند کسب درآمد بکنم قطعا درآمد بالا یا حقوق یا مثلا چه میدونم پول خیلی چیز شیرینیه اصلا کسی نمیخواد که اتمامش بکنه ولی من میخوام بگم که آقا کسی که توی این صنعت میاد مخصوصا توی کشور واقعیتش حالا یه مثال بعدی این دوستان قدیمی تر میگنن خیلی اصلا اصلاحی میکنن از بعدی که میشنن ما میگن که کسی که میاد تو صنعت ایران یا باید عاشق باشه یا دیوانه حالا من آدم هایی دارم میگم که سالم دارم میگم بله ما رام شو اصلا که خیلی آدم ها در صنعت ایران دارن فعالیت در تمسوب میکنن آنچنان دارن تراجع کرد سودهای آنچنانی هم دارن آنچنانی هم میکنن من به اونا کاری ندارم واقعیتش من دارم اون سالمه رو دارم ای ما الان خدمت شما هستیم اینجا بعد 30 و 39 سال که داره اینقدر این کار 20 و 20 از 39 سال که داره کار میکنیم من این دفتر ما اجاره یه نشستیم اینجا تراجع کردیم خدا رو شکر میکنیم اومدیم تونستیم هرچی پول در آوردیم تو خود کارخونه خرج شده این خودش بزرگتر شد شما اگه الان افتخار دارید داشت بیارین کارخونه ما ملاحظه میکنیم که ما دیگه واقعیتش الان کارخونه بیاریم اینقدر جا میکنه دیگه من به خودم میرم اونجا ماشینم خدا شده در این مواد اولیه که انبارا پر شده مثلا داشتیم بیرون دارم پارک میکنم و داریم حالا توی اون زمین جدیدی که گرفتار می‌کردن این سال سر می‌کنه بعد اون سیدی 20000 متر خیلی کار کنه و سر بفرم ولی الان دیگه مثلا فضا نداریم خب هرچی در اومده تو خودش خرج شده که این هی بزرگتر بشه هی توسعه بیلا بکنه
اینا به خاطر اینکه همشون عشق پشت قضیه بوده. توجه کردید؟ اگر می‌خواستیم خیلی راحت‌تر می‌تونستیم از این همین نامه ایرانپورت بعد از چند سال که یه جا افتاد می‌شد ازش همین الان من می‌تونم خیلی کارا رو برم واردات آنچنان انجام بدم، خیلی کارا رو مثلا ببخشید با رانت و فلان این حرفا انجام بدم که بتونم مثلا جنس بیارم اینجا این رو برنامه برنامه کنم برای بکارش. درجه که چون ما تولید کننده هستیم به هر حال راحت‌تر یه سری حرفا رو وارد می‌کنیم. ولی ما تو این زمینه نرفتیم واقعیتش. نرفتیم به خاطر اینکه دوست داشتیم. حالا بعضی جاها راستش بخصم پدرم از اون برای بود افتادن اینا حتی بعضیشون بعضی وقتا عشق تولید بوده آره یه مثلا بعضی وقتا میگه آقا مثلا جنس مثلا خواهان ما اصلا هیچ مطالعه ای نکردیم مثلا این خواهان مثلا تقاضا داره تو بازار ما میخوان تولیدش چون من این کارا حرفم من این حرفا عالی بود من دوست دارم یه همچین محصولی تو ایران تولید بشه یه جورایی این بحث وطن پرستی و فلان این حرفا اینقدر نگاه داره میگه من دوست دارم این محصول تو ایران من تولید بکنم حالا این محصولا رو کاری نداره خیلی که آقا این مثلا تقاضاش وجود داره رو مثلا نرخ بازگشت سرمایه‌اش چند وقت فلان اینا به این چیزا کاری نداره. میخوام خدمتتون بگم اون عشق اولی پارامتر نیازش اینه که اون عشق وجود داشته باشه. ببین ما همیشه اینجا خوندم از قشنگی بود ما هممون انسانیم انسانم رو به خدایی داره دیگه. بنابراین شما هر چقدر به صفات خداوندی نزدیکتر میشی لذت بیشتر و عمیق‌تر می‌بری. خداوند خالقه شما وقتی یه چیزی رو خلق می‌کنی یا سازی خیلی لذت می‌بری. خداوند بخشاینده است یا می‌بخشه شما وقتی مثلا می‌بخشی حس خوبی به دست میده. اینها در حقیقت این همونه یعنی واقعا کسی که من پدر منش تعریف می‌کنم اون موقع گفتن که همین لوله‌گرس این چه بود که درست شده بود خیلی گرفتاری کشیده تو در اومد گفتن کارخونه بودم شب اولی که در اصل این درست شد و اینو بودن شد گفتن من دادن گفتن بردم یه مهمونسرا داریم تو خود کار بودن نصف شب از ذوقم هی بیدار میشدم یکی اینو بودم تو اتاقم هی به این آچاره نگاه میکردم عشق میکردم تو رو میخوابیدم اون لذته که آقا ما تونستیم این خلق شده اینجا. حالا میخوام بگم اگر این واقعا نباشه میانتون کسی نباید بیاد تو صنعت. البته که ما میگم متاسفانه به شرایط اقتصادی مملکت این جوریه که الان تو همون هرم مزرعه متاسفانه مردم رو بردن پایین زیر هرم دنبال اینه که فقط میگه آقا من میخوام مثلا یک زندگی حقشم مثلا طبیعی شه که آقا یه نفر که میخواد کار بکنه بتونه تر از یک آرامش نسبی برای خودش کنه در بشه یه امنیت فکری متاسفانه اینو درست نکردن به همین خاطر همه چی میرزه برن بعد روز به روزم داره بدتر میشه. یعنی شرکت هایی که میان شما الان نگاه میکنید و چقدر آدم های ما دارید که اوبر میکنن بلند میشه مثلا طرف میره مهندس نمیشه درست شد چرا بهش میگه آخه نه مثلا کارگر بوده یا مثلا مهندس بوده یا فلان بوده میگه آقا خب میگه من الان کاری ندارم میدونم 20 سال دیگه میگم خب اگه خدای نکره تصرف کنی خدای نکره دو سال سه سال دیگه دیسک کمر بگیری فلان بشی خب چی میشه دیگه کاری ندارم ولی من اینجوری الان دارم مایعاتو من دارم میرم اونجا که بودم هیچی مایه قد بیشتر در نمیدونم میدونی؟ یعنی این اتفاقی که داره مرتب میفته و از همه بدتر اون رانته که داره ایجاد میشه و دروغگویی هایی که آنچنان و بعضی وقتا مثلا بعضی جا میخوام صحبت بکنم خدا شاهدید برای بچه های خودمون همکارا مثلا دور هم میشینیم میخوام صحبت بکنم بعضی وقتا خودم میذارم جای اینا میگم الان تو ذهنش اینه که مثلا این داره شعار میده فلان فلان شده درست شد و بهش حق میدم ها. یعنی بعضی وقتا بعضی از مشتریای رو بعضی وقتا یه حرفایی میزنن بچا ناراحت میشن میگم حق بهش بدید از بس آدما شعار دادن از بس سرشون کلاه گذاشتن تحت فشار بله بله این طرف دیگه اصلا باورش نیست که آقا اگه من دارم صحبت میکنم میگم واقعا عشق بوده واقعا فلان میگه برو بگم برو الان مثلا میدونی چی میگم آره همه دنبال این حرفا الان متاسفانه تا دلت بخواد رانت وجود داره تو هر صنفی هم بری نگاه میکنی یه سری آدم اومدن دارن حالا به کجا ها بستن ما کاری نداریم چی کار دارن میکنن بعد نابود میکنن بعد شما مثلا برمیکنی اینجا میگی که بعد همه میشینن اینجا یعنی شکل هم میشینن که آره چقدر بعد مثلا کودکان کار چقدر زیاد شدن چرا همه تا کمر خم شدن تو سطح دانشگاه خب آقا نتیجه این همین کاریه که کردی درست شد؟ شما وقتی کارخونه ها دسته میشه، وقتی صنعتی نداری، وقتی پشتوانه پول نداری اینها چی میشه آخرش؟ خب میشه همین وضعیت مملکته تو موتور محرک اقتصاد کشور تمام اقتصاد ما رفته سراغ سفته بازی یعنی هر کی نگاه میکنی دنبال اینه که آخو مثلا چقدر دلار چجوری بگیرم برای فلان اگه طرف هم حق بایدشون میدم یعنی طرفی که مثلا زحمت کشیده بند خدا مثلا فرض کنید یه کارمند بود 20 سال کار کرده یک درآمدی داره این میترسه این پول رو نگه داره پس فردا میگه چی میشه میگه یه سال دیگه این پول شده نصف درست شد خب یه راهی باید برای این بذاره دیگه هیچ راه مستند چیزی نذاشته میگه آقا بورس میگه اونقدر توش تقلب داره که اصلا نمیتونه حرف بزنه میگه بانک میگه بانکامو لزوم خورن بانک ربوی دقیقاً الان بانک ربوی مال ماست
من اینا بگم دیگه وقت شما رو بیش از این نگیرم. با یکی از این بانک‌ها اسمش رو نمی‌برم صحبت کردیم که آقا برای این شرکت جدید ما یه وامی به ما بده، یه کمکی بکن. اولا این رامپورت شاید من به بقیه کاری ندارم، ولی نادر کار شرکت‌هایی هستش که ما هیچ گونه بدهی مالیات، بدهی بانکی نداریم، بدهی مالیاتی نداریم. این خیلی سالم کار کردیم. ما کل بدهی که ما الان قسط بندی کردیم داریم به بانک الان پرداخت می‌کنیم به اندازه یک ماه فروشمون نیست. درست شد؟ میخوام بگم ما بده کار کسیم. البته دوستانی که میاد وقتی میاد با ما مثلا مشورت میدن یا بعضی از ما خورده میگیرن میگن شما بلد نیستیم. میگن چرا؟ میگن که آدم با پول خودش کار میکنه و الان پول بانک کار کرد. درست شد؟ ما دوست نداشتیم این کار بکنیم و نداریم ایشالله نکنیم. خیلی سالم واقعا در چه سال کار کرد اومدیم میگیم آقا مثلا میگیم آقا یه کارخونه 200 هزار متری داریم درست میکنیم وسط بیابون نزدیک توی 25 کیلومتری عراق توی خیرآباد داریم درست میکنیم. الان مثلا 2 کیلومتر این فقط دیوار دورش شده، دیوار که شکل کردیم فونداسیون شده که دو تا سولار شده این اساس اینا آخرش یه سقفش هم زدیم این حرفا. این کارا رو کردیم میگیم آقا ما اینو برچین هی پول اضافه اومده ریختیم تو. خب تو اگه به من کمک بکنی من میتونم اینو سریعتر بسازم. وقتی سریعتر بسازم الان ما 400 تا پرسنل داریم، ما میتونیم به جایی برسیم حداقل تا 5 سال آینده 5 مثلا 2000 نفر تو کار بکنیم. حداقل کار ایجاد شده، جمعون فعال شده. بعد وقت چی میگه؟ میگه که ما نمیتونیم به شما میگم چرا من بدهی دارم فلان. نه شما رسوب پولت کمه. میگم آخه من حسابی اگه من رسوب پول داشتم که میمدم پیش تو چیکار کنم؟ رسوب استفاده میکردم، رسوب میرفتم دوستان. یعنی من کار بدی کردم، من نوعی عرض میکنم شدید ما کار بدی کردیم که اومدیم مثلا هرچی پول اومده گردش ایجاد شده اومدیم سازندگی کردیم. بعد اینو من میداشتم توی مثلا بانک بلوکه میکردم به قول پدرم میگفتش به این فرم خدا گفتم آقا تو به جایی که بیای فکر کنی که بگی آقا من بیام کمک این بکنم یک درخت ایجاد بشه برم زیر سایش بشینم، خب به نفع خودت هم هست بری زیر سایش بشینی، دنبال اینی که میگی یه جا سایه باشه حالا کوچیکتر باشه من فعلا این استفاده کنم نمیخوام اونجا من کار بکنم. و تو چه بانکی هستی؟ تو چی جوری میخوای بسید؟ کیه ما هیچ انا رفتیم ما مثلا چیزم شدیم چی میگه دانش بنیان هم هست درست شد همش ما دانش بنیان هستید، کارآفرین برتر بودید، صادرات کردید، خارج بودید، ولی چه واقعیتی نمیشه متاسفانه. میگم خیلی وقتا پدرم میگه آقا حمایت نخواستیم اذیتمون نکنید، کبلا چرخمون نزنید. ما تقریبا میگم مثلا میگه شما فرض کن تابستون اومدیم یهو میگم چهارشنبه ها کارخونه تعطیل، چرا؟ برق نیست. ای بابا من چیکار کنم؟ یعنی چی فکر میکنه مثلا کارخونه یه کار اضافه داره انجام میده؟ خاموش چی چی خاموش کن. بعد من از کجا هزینه‌شو بیارم بدم که کارخونه تولید نمیکنه؟ بعد ازش من بعد بدم دیگه چجوری ازش بدم؟ بعد تازه بعد توی شهری برما میاد میگه که توی مرداد این حرفا برمیگره میگه یه شنبه هات هم تا ظهر یه شنبه هات هم برق قطع. خب چی کارش باید بکنم واقعا؟ میدونی چی عرض میکنه؟ یعنی میخوام بگم که یک دونه همه چیه ما الان اومدیم مثلا کارخونه جدید رو درست کردیم، الان منتظریم که برق بدن هنو ندادن، منتظریم گاز بدن هنو ندادن، قرار بوده یه پل برای ما درست کنه، برای ما نه، برای شهرک درست بکنن هنو درست نکرد. یعنی همش الان رو هوا مونده. میخوام بگم اون عوامل غیر قابل کنترل که خدمت رو حمایتی که باید باشه متاسفانه نیست. چقدر جالب. دقیقا یادم با کارآفرین ترکیه صحبت میکردم یه دفعه و تو ایران البته ایشون یک شعبه داشت توی شکوهی قم، آقای یاشار رامی بود. بعد خیلی اتفاقی ما ایشون دیدم و یک ساعت باش گپ زدم و گفتم آقا یکم مقایسه کن. گفت ببین اینجا شما میگید ما از تولید حمایت میکنیم ولی واقعا کار نمیکنیم. و من تو ترکیه هر بار خواستم یه نمایشگاه بین‌المللی شرکت کنم دولت 80% سوبسید داد، هر بار خواستم کار توسعه بدم دولت به حمایت کرد زمین داد، ولی شما هیچ کاری نمی‌کنید و فقط میگید ما می‌خوایم تولید و توسعه بدیم. و چقدر جنبنده خوبی بود به عنوان یک واقعیت. به نظرم این گفتگو واقعیت‌های تلخ تولید بود و اینکه بدانیم واقعا اون عشق هست، خیلی ما دوست دارن کار تولیدی و صنعتی بکنن ولی وقتی بستر فراهم نباشه احتمالا اون تولید کننده هم کم کم خسته میشه. آقا خیلی عالی، خیلی ممنونم. ممنون که از واقعیت ها گفتید. ممنون از شما افتخار انجام وظیفه بود. حالا بازم آقا وقتی با هم صحبت کنیم. از شما ممنونم. این ویدیو رو دیدید، به دوستاتون توصیه کنید و باز هم با متخصصانی از جنس آقای دکتر رمضانی بیشتر صحبت میکنیم که از واقعیت ها بگن و ما واقعیت ها رو بهتر درک کنیم. از شما ممنونم. منتظرم در ویدیوهای بعدی هستم.